ابزارهای بعدی که میخوام معرفی بکنم داج، برن و اسپانجه. من یک نمونه دیگه ایجاد میکنم. مثلا این عکس رو میارم. این یک رندر داخلیه که داج رو میخوام روش کار بکنم. ببینید اکسپوژر که شدت میدونید و پروتکتونز هم که میدونید تون ها رو، یعنی شدت رنگ ها رو حفظ بکنه هستش، یعنی تا جایی که ممکنه حفظ بکنه و تخریب کمی ایجاد بکنه. اگر من از داج استفاده بکنم داره روشن‌تر میکنه فضا رو. دقت کنید مثلا من اینجا بکشم یا تو کل صحنه بکشم که اول متوجه بشید، داره صحنه رو روشن‌تر میکنه. نواحی که من میام این ابزار رو میکشم داره روشن‌تر میشه. F12 رو میزنم. این میزان روشن کردن به چه صورت باید باشه؟ اگر روی حالت میتونز باشه یعنی هم شادوها هم هایلایت ها رو شامل بشه. منظور از شادو و هایلایت چیه؟ هایلایت نواحی روشنه مثل اینجا، شادو مناطق تیره هستش مثل این بخش. خب وقتی رو میتونز باشه قاعدتا هم اینجا داره تاثیر میذاره، میبینیم هم اینجا میاد تاثیرشو داره میذاره. اما اگر ما بخوایم فقط نواحی روشن‌تر بشن یا نواحی تیره روشن‌تر بشن میتونیم اینجا رنج رو انتخاب کنیم. مثلا اگه من رو هایلایت بذارم اینجا رو فرض بکنید روشن‌تر از اینجا هستش این دیواره. اگر من اینجا بکشم میبینم که داره روشن‌تر میکنه ولی همینی که من میارم پایین اینجا رو دیگه تاثیر نمیذاره چون جزء مناطق شادو هست. من هنوز دکمه رو ول نکردم. اگه دقت بکنید تا اینکه اینجا بیام اینجا هم حالت تقریبا میشه گفت تیره به خودش میگه، بخاطر تاثیرش خیلی کمتر از اینجاست. من هنوز دکمه رو ول نکردم. دقت بکنید هنوز داره تاثیر خودش رو تو مناطق هایلایت میذاره ولی مناطق تیره نه. F12 رو میزنم، این دفعه معکوسش رو میگم عمل کن. توی شادوها تاثیر بذار و توی هایلایت ها که اینجا هست تاثیر نذار، یعنی اینجا بیا تاثیر بذاره. ولی الان من همین که موس رو میبرم بالا تو مناطق روشن یه اتفاق نمیفته. دقت کنید مناطق شادو دارین اتفاق میفته ولی سقف که جز مناطق هایلایت ها هست این اتفاق نمیفته، مگر اینکه اینجا بیام تا این ته که اینجا هم سقف جز مناطق یک کوچولو شادو میشه، تاریک هستش. یعنی اگه دقت کنید من اینجا دارم مناطق شادو رو روشن‌تر میکنم، در حالی که مثلا اینجا الان من دارم دکمه رو فشار میدم هیچ تاثیر نداره ولی قطعا بیاد اینجا میبینیم که داره روشن‌تر میکنه. یا بیام این پایین مناطق شادو رو داره روشن میکنه ولی مناطق روشن‌تر نمیشه. خب پس برای روشن‌تر کردن تصاویر استفاده میکنیم. مناطق هایلایت و شادو رو میتونیم مجزا بکنیم یا با میتونز تمامی اونها رو بگیم شامل بشه. دقیقاً همین گزینه ها رو برای اینجا ما داریم. برن. ببینید برن رو که میزنم دقیقاً همون شدت هست، پروتکتون هست و اینجا میتونز داریم، شادو و هایلایت. این دفعه این چی کار میکنه ابزار برن؟ به معنی سوختن، یعنی پررنگ میکنه. یه جورایی میاد در واقع تیره میکنه. داج روشن‌تر میکرد، برن تیره تر میکنه. اگر روی میتونز باشم و وقتی من بکشم ببینید صحنه داره تیره تر میشه. اوکی؟ من هر جا که بکشم برای تیره تر کردن استفاده میشه. حالا من میتونم بگم فقط تاثیر توی شادوها داشته باشه و تو هایلایت ها نداشته باشه. اگه شادو رو انتخاب بکنم و اینجا بکشم دقت بکنید این محدوده که جزء شادو داره انتخاب میشه ولی بالاتر که میبرم جزء هایلایت ها نمیشه و تاثیر نداره. برمیگردونم این دفعه برعکس میگم هایلایت ها، یعنی اینجا که روشنه و هایلایت تاثیر بذاره و اینجا که تیره است و جزء شادو هاست تاثیر نذاره. اگه دقت بکنید الان این چوب که جزء مناطق شادو هست تیره تر نمیشه ولی اون هایلایت های سقف داره تیره تر میشه. یعنی اگه اینجا من میخوام تست بکنم اینجا هایلایت، مثلا فرض بکنم اینجا هایلایت و اینجا شادوه، دقت بکنید فقط داره این هایلایت ها رو تاثیر میذاره چون فقط فیلتر رو گذاشتم بر اساس رنج هایلایت ها که خب اینم شدت مشخص. اگه رو 100 بذارم تاثیر خیلی زیادی داره و اگه روی کم بذارم تاثیر خیلی کمی داره میذاره. برمیگردم میتونز و اینم تقریبا سر جای خودش برمیگردونم. خب مثلا اگه بخوایم کار بکنیم چجوری عمل میکنیم؟
با داج مثلا میتونیم بگیم که این کف پوش باید روشن‌تر بشه، اینجا هم باید روشن‌تر بشه، اینجا هم باید روشن‌تر بشه. اگه دقت کنید روی شادو هستش. و با مثلا برن میتونم بگم که هایلایت ها باید کمی تیره تر بشه. فرض بکنید مثلا اینجا خیلی سوخته، یا کنترل زد میزنم همین پرده رو من باید دیتیلش رو یه جورایی برگردم. البته شدت الان خیلی زیاده، من باید با اکسپوژر کمتر تست بکنم. ابزار بعدی اسپانج. دو تا کار رو برای ما انجام میده، یا غلظت رنگ رو خیلی زیادتر میکنه یا کاهش میده. یعنی اینقدر رنگ رو کم میکنه که تصویر سیاه و سفید بشه یا همون حالت خاکستری بشه، یا اینقدر پررنگ میکنه که چشم رو بزنه. ببینید به چه صورت عمل میکنه بر اساس این فیلتری که ما اینجا انتخاب میکنیم. دیفالتش روی دیسچوریت ما میتونیم سچوریت رو انتخاب کنیم. دیسچوریت مخالف سچوریت، یعنی رنگ رو کاهش بده. مثلا اگر من اینجا بکشم، اگر دقت کنید شدت رنگ رو داره کم میکنه. من بیش از حد هی بکشم دیگه به سیاه‌سفید یا همون خاکستری تبدیلش میکنه. من F12 رو میزنم، این دفعه میگم سچوریت بکن، یعنی معکوس عمل قبل رو بکن، پررنگش بکن، اینقدر این کار رو بکن تا یه همچین حالتی به وجود بیاد. خب پس ما میتونیم پررنگ بکنیم و یا کم رنگ بکنیم، هر ناحیه‌ای که احتیاج داشته باشیم. فرض بکنیم من این منطقه رو میخوام سچوریت بکنم، یعنی پررنگ‌تر بکنم، چون در دیوار من دارم میبینم یه همچین رنگی وجود داره، و اینجا که پررنگه رو میخوام کم رنگ‌تر بکنم، دی سچوریت میکنم. توی پست پروداکشن مثلا میتونیم از این بخش استفاده بکنیم. اوکی؟ پس اینجا با اینجا همخوان شد. من اگه F12 رو بزنم میبینیم اینجا رنگ کم و اینجا رنگ زیادی رو داریم، یعنی اینجا پررنگ و اینجا کم رنگه. من الان کنترل Z رو بزنم برمیگرده اینجا رو پررنگ‌تر کردم و اینجا رو کم رنگ‌تر و یه جورایی اون رو بالانس کردم. کنترل Z رو میزنم تا دقیقاً متوجه بشید چجور داره عمل میکنه. تمامی این گزینه ها رو میدونید به غیر از وایبرنس، که وایبرنس رو من بعداً توی ادجاستمنت ها کامل بهتون توضیح میدم وایبرنس چیکار میکنه. ولی اینجا تا این حد بدونید که وایبرنس یک جور لیمیته، یک حدی هستش که شما بیش از حد رنگتون پررنگ نشه یا کم رنگ نشه. میدونید چجور عمل میکنه؟ فرض بکنید عدد 0 بی رنگ مطلقه، یعنی کاملا بدون رنگ، و 100 رنگ کاملا مطلقه، یعنی تمامش پررنگ هست. فرض بکنید الان این بخش که من دارم کار میکنم میزان شدت 70 رو داره برای رنگش و میزان شدت 20 رو هم داره. یه جاهایش کم رنگه، یه جایش پررنگه. اگه من بخوام دیسچوریت بکنم میزان، یعنی میخوام از شدت رنگ بکاهم، اون بخشی که 70 هستش مثلا میشه 20، ولی اون بخشی که 20 بود میشه مثلا 15. یعنی شدت کاهش مناطقی که پررنگ تر هستن خیلی بیشتر از مناطقی هستش که شدت رنگ توی اونها کمتره. و همچنین همینطور هم برای سچوریت عمل میکنه، یعنی اگه بخوام غلظت و شدت رنگ رو بیشتر بکنم، نواحی که فرض بکنید 70 هست میشه 75 و نواحی که شدت رنگشون 20 مثلا فرض بکنید میشه 70. نه اینکه با عدد بخوام میزان رنگ ها رو بهتون نشون بدم، من میخوام منظور رو برسونم که بعضی از نواحی عکس کم رنگ تر از بعضی از مناطق دیگه است و قطعا اونجاها پررنگ تره. ما متناسب با اینکه میخوایم رنگ رو کم بکنیم یا زیاد بکنیم، اگر این وایبرنس تیکش بخوره باعث میشه که شدت ها به یک اندازه زیاد و کم نشه. نواحی که پررنگ تر هستن با مناطقی که کم رنگ تر هست متفاوت باشه و اینها رو یه جورایی بیاد با هم بالانس بکنه. اون شدتی که میخواد کاهش بده بر مناطق پررنگ با اون شدتی که میخواد کاهش بده بر مناطق کم رنگ یکی نباشه. اینو باید کار بکنید تا براتون جا بیفته. الان میگم من سچوریت رو میام اینجا فرض بکنید پررنگ‌تر دارم میکنم و دیسچوریت رو کم رنگ‌تر میکنم. به صورت کاملتر این وایبرنس رو بعدا من توی ادجاستمنت ها توضیح میدم. تقریبا میشه که از این ابزارها توی پست پروداکشن میتونیم استفاده بکنیم. ابزارهای خوبی هستن، ولی چون ابزارهای قدرتمندی توی این ادجاستمنت ها وجود داره خیلی کم میام سراغ اینها. گزینه دیگه اینه که من بهتون اینجا توضیح بدم.